اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حمیم. ها میم. والکتاب المبین. سوگند به کتاب روشنگر. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بیگمان ما این کتاب را قرآنی عربی قرار دادیم، شاید که شما آن را دریابید. وإنه في الكتاب لدينا لعلی حکیم. و به راستی که آن در الکتاب نزد ما بلند مرتبه و حکمت آمیز است. افنضرب عنكم الذکر صفحا ان کنتم قوما مسرفین. آیا بدان سبب که شما مشرکان گروهی اسراف کارید اعراض کنان این پند را از شما بگیریم؟ وكم أرسلنا من نبي في الأولين. و چه بسیار پیامبرانی که برای هدایت به میان پیشینیان فرستادیم. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. و هیچ پیامبری به سوی آنان نیامد مگر اینکه او را مسخره و استهزا می کردند. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. پس ما کافرانی نیرومندتر از اینها را هلاک کردیم و داستان پیشینیان گذشت. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. ای پیامبر، اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمانها و زمین را آفریده است، یقینا میگویند خداوند پیروزمند دانا آنها را آفریده است. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. همان کسی که زمین را برای شما بستر قرار داد و برای شما در آن راههایی قرار داد باشد که هدایت شوید. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. و آن کسی که از آسمان آبی به اندازه معین فرو فرستاد، پس با آن آب سرزمین مرده را زنده کردیم، شما نیز این گونه پس از مرگ از گورها بیرون آورده می شوید. والذی خلق الازواج كلها وجعل لكم من الفلك والانعام ما تركبون. و آن کسی که همه اصناف را جفت آفرید و برای شما از کشتی و چهار پایان مرکب‌هایی قرار داد که بر آنها سوار شوید. لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. تا بر پشتشان قرار گیرید، آنگاه چون بر آنها قرار گرفتید و سوار شدید نعمت پروردگارتان را یاد کنید و بگویید پاک و منزه است کسی که این را برایمان مسخر گرداند
وگرنه ما توانایی آن را نداشتیم. و اینا الی ربنا لمنقلبون، و ما به سوی پروردگارمان باز می‌گردیم. و جعلوا له من عباده جزءا ان الانسان لکفور مبین، و آنها برای او از میان بندگانش جزئی قرار دادند. بیگمان انسان ناسپاس آشکاری است. ام اتخذ مما یخلق بنات و اصفاکم بالبنین، آیا از میان آنچه می آفریند دختران را برای خود انتخاب کرده است و پسران را برای شما برگزیده است؟ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ مَثَلًا ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. و چون یکی از آنها را به تولد همان چیزی که برای خدای رحمان نسبت داده مژده دهند، از شدت ناراحتی چهرهش سیاه گردد و او خشمگین شود. او من ينشأ في الحلیة وهو في الخصام غیر مبین، آیا کسی را که در زیور و زینت پرورده می شود و او در هنگام جدال قادر به آشکار و تبیین مقصودش نیست به خدا نسبت می دهید؟ وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ. و آنها فرشتگان را که بندگان خدای رحمان هستند مؤنث پنداشتند. آیا به هنگام آفرینش آنها حاضر بودند؟ به زودی گواهی آنان نوشته خواهد شد و از آن باز خواست می شوند. وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. و گفتند اگر خدای رحمان می‌خواست ما آنها را پرستش نمی کردیم. آنان به این امر هیچ گونه علمی ندارند. آنان جز دروغ چیزی نمیگویند. ام آتیناهم کتابا من قبله فهم به مستمسکون. آیا پیش از این قرآن کتابی به آنان داده ایم پس آنان به آن تمسک می جویند؟ بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. بلکه میگویند بیگمان ما نیاکان خود را بر آیینی یافتیم و ما نیز از پی آنها می رویم و هدایت یافته ایم. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. و این گونه در هیچ شهر و قریه‌ای پیش از تو هشدار دهنده‌ای نفرستادیم مگر اینکه متنعمانش گفتند ما نیاکان خود را بر آیینی یافتیم و بیگمان ما به اعمال و آثار آنها اقتدا می‌کنیم. قال اولو جئتكم بأهدى مما
ما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به کافرون. پیامبرشان گفت آیا اگر برای شما چیزی هدایت کننده تر از آنچه که نیاکانتان را بر آن یافتید آورده باشم؟ گفتند آری، ما به آنچه که شما به آن فرستاده شده اید کافریم. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. بنابراین از آنها انتقام گرفتیم، پس بنگر سرانجام تکذیب کنندگان چگونه بود. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ. و به یاد آور هنگامی که ابراهیم به پدرش و قومش گفت بیگمان من از آنچه می پرستید بیزارم. إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ. مگر آن کسی که مرا آفریده و او به زودی هدایتم خواهد کرد. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. و ابراهیم این کلمه توحید را کلمه پاینده در نسل‌های بعد از خود قرار داد، باشد که به سوی خدا بازگردند. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبین. بلکه آنان و پدرانشان را از زندگی بهره‌مند ساختیم تا حق و فرستادی آشکار برایشان آمد. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. و هنگامی که حق برایشان آمد گفتند این سحر است و ما نسبت به آن کافریم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. و گفتند چرا این قرآن بر مرد بزرگ از مردم این دو شهر نازل نشده است؟ اهم یقسمون رحمت ربک نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. آیا آنها رحمت پروردگارت را تقسیم می کنند؟ ما روزی و معیشت آنها را در زندگی دنیا میانشان تقسیم کردیم و بعضی را بر بعضی برتری دادیم تا بعضی از آنان بعضی دیگر را به خدمت گیرند و رحمت پروردگارت از تمام آنچه گرد می آورند بهتر است. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. اگر چنین نبود که همه مردم یک امت می شدند، یقینا ما برای خانه های کسانی که به خدای رحمان کافر می شدند سقف های از نقره قرار می دادیم و نیز نردبان هایی که از آن بالا روند. ولبیوتهم ابوابا و سررا علیها یتکئون.
و برای خانه هایشان درها و تخت هایی نقره‌ای قرار میدادیم که بر آن تکیه زنند و زخرفا و این کل ذلك لما متاع الحیاة الدنیا والآخرة عند ربك للمتقین و تجمل و زینتهای فراوان برایشان قرار میدادیم و تمام اینها بهره ناچیز زندگی دنیاست و آخرت نزد پروردگارت برای پرهیزگاران است. و من یعش عن ذکر الرحمن نقید له شیطانا فهو له قرین و هر کس از یاد خدای رحمان غافل و روی گردان شود برای او شیطانی برمی گماریم پس هموار آن شیطان قرین و همنشین او باشد. و انهم لیصدونهم عن السبیل و یحسبون انهم مهتدون و آنها اینها را از راه خدا باز می‌دارند و گمان می‌کنند که آنان هدایت یافته اند. حتی اذا جاءنا قال یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین فبئس القرین تا زمانی که در روز قیامت نزد ما آید به همنشین خود میگوید ای کاش میان من و تو مسافت شرق و غرب فاصله بود، پس تو چه بد همنشینی بودی. ولن ينفعكم اليوم اذ ظلمتم انكم في العذاب مشتركون خداوند می‌فرماید چون ستم کردید امروز این گفته ها هرگز سودتان ندهد، چرا که همه شما در عذاب شریک هستید. افأنت تسمع الصم او تهدی العمی ومن كان في ضلال مبین ای پیامبر آیا تو میتوانی به کران سخنی بشنوانی یا کوران و آنهایی را که در گمراهی آشکار هستند هدایت کنی؟ فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون پس اگر تو را از این دنیا ببریم بیگمان ما از آنها انتقام خواهیم گرفت. او نرینك الذی وعدناهم فإنا علیهم مقتدرون یا آنچه را که به آنها وعده داده ایم به تو نشان می دهیم پس یقینا ما بر آنها توانا هستیم. فاستمسك بالذی اوحی الیک انك على صراط مستقیم پس به چیزی که به تو وحی شده است تمسک بجوی که بیشک تو بر راه راست هستی. و انه لذکر لك ولقومك وسوف تسألون و بیگمان این قرآن برای تو و قومت پند و سربلندی است و به زودی بازخواست خواهید شد. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون و از پیامبرانی که پیش از تو فرستادیم بپرس آیا غیر از خدای رحمان معبودانی برای پرستش قرار دادیم؟ ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين
و به راستی ما موسی را با نشانه‌های خود به سوی فرعون و درباریان او فرستادیم. پس گفت بیگمان من فرستادی پروردگار جهانیان هستم. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. پس چون با نشانه‌های ما به سوی آنها آمد ناگاه همه از آن خندیدند. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. و ما هیچ نشانه و معجزه‌ای به آنها نشان نمیدادیم مگر اینکه از دیگری بزرگتر و مهمتر بود و آنها را به عذاب گرفتار کردیم باشد که توبه کنند و بازگردند. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. و به موسی گفتند ای جادوگر پروردگارت را با عهدی که با تو کرده برای ما بخوان بیگمان ما هدایت خواهیم یافت. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. پس چون عذاب را از آنها برطرف ساختیم آنگاه آنها عهد شکنی کردند. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. و فرعون در میان قوم خود ندا داد گفت ای قوم من آیا فرمان روایی مصر و این نهرها که زیر کاخ من روان است از آن من نیست؟ آیا نمی بینید؟ ام انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا يكاد یبین. بلکه من بهترم از این مردی که خار است و نمی تواند درست سخن بگوید. فلولا القی علیه اسورة من ذهب او جاء معه الملائکة مقترنین. پس چرا بر او دستبندهای طلا فرو فرستاده نشده یا چرا فرشتگان صف کشیده همراه او نیامده اند تا او را یاری کنند؟ فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقین. پس فرعون قوم خود را بیخرد و سبک شمرد پس آنها از او اطاعت کردند بیگمان آنها گروهی فاسق بودند. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم اجمعین. پس چون ما را به خشم آوردند از آنها انتقام گرفتیم و همگیشان را در دریا غرق کردیم. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرین. آنگاه آنها را در شمار گذشتگان و عبرتی برای آیندگان قرار دادیم. ولما ضرب ابن مریم مثلا اذا قومك منه یصدون. و چون درباره آفرینش فرزند مریم مثلی زده شد ناگهان قوم تو از آن شادی کنان داد و فریاد زدند. وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. و گفتند آیا معبودان ما بهترند یا او؟ آنها آن مثل را جز برای جدال و لجاجت با تو نزدند
بلکه آنها گروهی ستیزه جویند. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. او جز بنده ای نبود که ما بر او نعمت بخشیدیم و او را مایه عبرت برای بنی اسرائیل گرداندیم. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. و اگر می‌خواستیم به جای شما فرشتگانی قرار می‌دادیم که در روی زمین جانشین شما باشند. وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونِ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. و بیگمان او نشانه‌ای برای قیامت است، پس هرگز در آن شک نکنید و از من پیروی کنید که این راه راست است. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. و شیطان شما را از راه حق باز ندارد، بیگمان او برای شما دشمنی آشکار است. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. و چون عیسی با دلایل و معجزات روشن آمد گفت من برای شما حکمت آورده ام و آمده ام تا چیزهایی را که در آن اختلاف دارید برایتان روشن کنم، پس از الله بترسید و از من اطاعت کنید. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقیم. بیگمان الله پروردگار من و پروردگار شماست، پس او را بپرستید که این راه راست است. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. آنگاه گروه های مختلف بنی اسرائیل میان خود درباره عیسی اختلاف کردند، پس وای بر کسانی که ستم کردند از عذاب روز دردناک. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. آیا چیزی جز قیامت را انتظار میکشند که ناگهان و در حالی که بیخبرند به سراغشان بیاید؟ الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. دوستان در آن روز قیامت دشمن یکدیگرند جز پرهیزگاران. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. ای بندگان من، امروز نه ترسی بر شماست و نه شما اندوهگین میشوید. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. همان کسانی که به آیات ما ایمان آوردند و مسلمان بودند. ادخلوا الجنة انتم وازواجكم تحبرون. شما و همسرانتان با شادمانی و اکرام به بهشت وارد شوید. یطاف علیهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين
وأنتم فيها خالدون. بر گرداگرد آنها سینی‌هایی زرین و نیز جام‌هایی می‌گردانند و در آن بهشت آنچه دلها تمنا می‌کند و چشمها از آن لذت می‌برد وجود دارد و شما در آن همیشه خواهید بود. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. و این همان بهشتی است که به پاداش آنچه که انجام میدادید آن را به ارث برده اید. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. در آن بهشت برای شما میوه فراوانی است که از آن میخورید. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. بیگمان مجرمان در عذاب جهنم جاودانند. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. عذاب از آنها کاهش نمی‌یابد و آنها در آن از همه چیز ناامید هستند. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. و ما به آنها ستم نکردیم لیکن آنان خود ستمکار بودند. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. و آنها فریاد میزنند ای مالک بخواه که پروردگارت کار ما را یکسره کند و بمیراند. او گوید بیگمان شما در اینجا ماندنی هستید. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. به راستی ما حق را برای شما آوردیم ولیکن بیشترتان از حق کراهت داشتید. ام ابرموا امرا فإنا مبرمون. آیا آنها تصمیم قاطع بر کاری گرفتند پس ما نیز تصمیم و اراده قاطع درباره آنها داریم. ام يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. آیا آنها میپندارند که ما رازگویی و سخنان درگوشی آنان را نمیشنویم؟ آری میشنویم و فرستادگان ما از فرشتگان نزد آنها هستند و مینویسند. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. ای پیامبر به مشرکان بگو اگر به فرض محال برای خدای رحمان فرزندی بود پس من نخستین پرستندگانش بودم. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. پاک و منزه است پروردگار آسمان ها و زمین، پروردگار عرش از آنچه آنها توصیف می کنند. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. پس ای پیامبر آنها را به حال خود رها کن تا در باطل غوطه بخورند و به بازی سرگرم باشند تا روزی را که به آنها وعده شده است ملاقات کنند و سزای اعمال خود را ببینند. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. و او کسی است که در آسمان معبود است و در زمین نیز معبود است و او حکیم داناست.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. و پربرکت و بزرگوار است کسی که فرمانروایی آسمان ها و زمین و آنچه در میان آن دو است از آن اوست و علم برپا شدن قیامت نزد اوست و همه به سوی او بازگردانده میشوید. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. و کسانی را که به جای او میخوانند اختیار شفاعت ندارند مگر کسانی که به حق گواهی دادند و آنان به خوبی میدانند. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنا يؤفكون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی آنها را آفریده است قطعا میگویند خدا، پس چگونه از حق منحرف میشوند. وقیله یا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. و شکایت و گفتار او این بود: پروردگارا، بیگمان اینها قومی هستند که ایمان نمی آورند. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. پس ای پیامبر از آنها درگذر و بگو سلام بر شما، پس به زودی خواهند دانست.